تجمع اعتراضی سیل‌زدگان جیروف، اعتراض جمعی از مردم نجف آباد، حرکت اعتراضی دانشجویان دانشگاه آزاد همدان، اعتصاب تاکسیداران خط همدان به اسدآباد، اعتراض کارگران شرکت نفت فلات قاره در تهران، استمرار تحصن کارگران کارخانه سیمان زرین رفسنجان، ادامه اعتصاب پرسنل مخابرات راه دور شیراز، تجمع اعتراضی کشاورزان عراق، اعتراض جمعی از مردم پرند در استان البرز و احکام سنگین قضائیه جنایتکار خامنه‌ای برای زندانیان سیاسی در بندرعباس، کرج، گلپایگان، مهاباد و دهگلان. جمعی از مردم جیرفت که خانه و کاشانه خود را بر اثر سیل از دست دادند در مقابل فرمانداری رژیم تجمع کردند و به خودداری کارگزاران رژیم از کمک رسانی به سیل زدگان و تأمین اولیه ترین مایحتاج آنان اعتراض کردند. در جریان این سیل بیش از 1000 واحد مسکونی خسارات جدی دیده و تخلیه شدند. جمعی از مردم نجف آباد در اعتراض به اقدام جنایتکارانه ماموران نیروی انتظامی برای توزیع مواد مخدر در میان جوانان به ویژه دختران در مقابل یکی از کلانتری‌های این شهر تجمع کردند. ماموران نیروی انتظامی معترضان را با باتوم برقی و گازهای اشکاور مورد حمله قرار دادند. دانشجویان ارشد دانشگاه آزاد همدان در اعتراض به اقدام‌های رژیم آخوندی برای ایجاد محدودیت‌های اینترنتی و جلوگیری از دسترسی به مقالات خارجی معتبر تجمع کردند و خواستار برچیدن این محدودیت‌ها شدند. تاکسیداران خط همدان به اسدآباد اعتصاب کردند. این اعتصاب در اعتراض به کسادی کار و حضور تاکسی‌های غیر مجاز برگزار شد. کارگران کارخانه سیمان زرین رفسنجان روز چهارشنبه 16 روز تحصن خود را پشت سر گذاشتند. کارگران در اعتراض به اخراج 10 از کارگران تحصن کردند. کارگران، کارکنان و بازنشستگان شرکت مخابرات راه دور شیراز به تجمع خود در مقابل وزارت صنایع و معادن رژیم در تهران ادامه دادند. آنها به واگذاری این شرکت به یک عضو هیئت رئیسه بانک مرکزی رژیم اعتراض دارند. این تجمع از روز 13 مرداد شروع شده است. جمعی از کارگران شرکت نفت فلات قاره در تهران تجمع اعتراضی برگزار کردند. کارگران به پایین بودن حقوق‌ها با توجه به گرانی و تورم سرسام‌آور اعتراض کردند. جمعی از کشاورزان عراق در مقابل اداره کشاورزی رژیم تجمع کردند و به سیاست رژیم آخوندی برای خرید محصول گندم از آنها با قیمت پایین اعتراض کردند. کشاورزان می‌پرسند چگونه است که دولت گندم وارداتی چینی را به قیمت هر کیلو 1000 تومان می‌خرد، اما از ما کشاورزان گندم مرغوب را به قیمت 720 تومان می‌خرند. جمعی از ساکنان فاز 5 مسکن مهر پرند به وصل نشدن تلفن‌های ثابت این منطقه به رغم گذشت بیش از 1.5 سال اعتراض کردند. آنان در محل اداره مخابرات تجمع کردند. بر اساس گزارش منتشر شده، زندانی سیاسی ارژنگ داوودی در شعبه 3 بیدادگاه رژیم در بندرعباس توسط جنایتکاری به نام جواد دمساز مورد محاکمه قرار گرفت. در این دادگاه فرمایشی به 2 فقره پرونده سازی بازجویان وزارت اطلاعات علیه این زندانی سیاسی پرداخته شد. اتهام یکی از پرونده ها محاربه از طریق هواداری از سازمان مجاهدین خلق ایران می باشد. در گلپایگان ماموران اطلاعات آخوندی با کارشکنی مانع از درمان زندانی سیاسی علی اصغر نیکبخت به رغم کهولت سن و بیماری های حاد می شوند تا وی را به این شیوه زجر کش کنند. دشخیمان زندانی سیاسی جبار حسنی اهل دهگلان کردستان را به زندان گوهردشت کرج منتقل کردند. وی مدتی قبل توسط قاضی جلاد محمد مقیسه به اتهام تهدید علیه امنیت محاکمه گردید و به 10 سال زندان محکوم شد.
فیروز حمیدی یکی از زندانیان سیاسی محبوس در زندان گوهردشت کرج به اتهام اقدام علیه امنیت به 20 سال توسط قاضی جنایتکار محمد مقیسه محکوم گردید. دشخیمان رژیم آخوندی زندانی سیاسی برهان اسقریان را به 5 سال زندان محکوم کردند. اتهام وی اقدام علیه امنیت عنوان شده است. قاسم احمدی روزنامه نگار کرد اهل مهاباد به 4 سال زندان محکوم گردید. وی در اسفند ماه 91 دستگیر گردید.